شام بخیر دوستان عزیز، شب همتون بخیر و شادی باشه. در طرفای ما، محلهای ما در هم دههای سنتودای ما گل میگردونن. من خودم کودک بودم گل میگردونم. گل سیاوش که برآمد اینمی وقت سر میشه گل سیاوش میگه گل سیاوش ها میبرن گل میگردونن. با گل آوردیم به مهمانی تو قدری گل نمیدونی اگر دانی خالی نمیمونی گفتن گل میگردونن. قشتاقای ما دازید بیرون دوست شام برآمده است میریم یک جای میبینیم. گل آورده با میمونی تو قدری گل چی میدونی اگر دانی ندانی وای رفت باز اومد گونه خلیده گل آوردیم به مهمانی چه قدری گل نمیدانی اگر دانی ندانی بهاری رفته باز آمد. اینا که نگاه نه پومچه کرده گل دیده نه گل سیاوشی نه پیاز میاز نباشه با گل گفته آورده گلای توش نه. خیلی برادرها در همین محلهای ما از در کدامی نمیگوده که همه گرفتن ترسیدن شام کامون میکنن گفتن نه ترسه همه گوده که ترسیدن. برای همین در طرفای ما یک رسمه یا انای کی چی میفهمم من نمیدونم. کسی که میفهمم بدونه این زنده باشه. این خیلی انا چه خیلی بده بار دیگه گل آوردیم به مهمانی چه قدری گل نمیدانی اگر دانی بهاری رفته باز آمد. این ما اینا که گل تو ما برش کو گاب نیست. زنده باشه رحمت خوش آمدید انا خوش آمدید. گاب نیست ست کتا پر کدیا که برش که دوای گاب نیست. مرا در خیالم ازبکیش هست. قاشینگه برسند باشینگه برسند گفتم خیلی ازبکیش هم هست. تو بگم خدا کودکام خیلی گرفتنی کردن خیال کردن که کمی نشگم و تلخشون که خیلی کودکای قشتاق میدونن که گرفت همش. من گفتم بیس خام گلتونه وای کنم ببینیم که چه خیلی گلای نه پومچاک میکنم. ما خیلی پومچاک نبودم گلی سیاوش که میشکفت ما میواردیم وای میکردیم اصلا گل میگردوندیم. مرا در خاطرم هست نه در خاطرم هست گل گردونیمون. خلاصه گپ در محلهای ما هم خیلی هست. با در کجا هست معلومات کمی تر بنویسین. خدا نگهدارتون.